تو سال 1971 یک محقق جوان در یک قایق تحقیقاتی مشغول جمع‌آوری نمونه‌هایی از دریاچه آرال بود. ناگهان در افق توده‌ای از غبار قهوه‌ای رنگی پدید اومد که به آرومی به سمت قایق نزدیک می‌شد. این غبار از سمت جزیره‌ای می‌اومد که در دوردست به سختی قابل رؤیت بود. جزیره‌ای که به دلیل محرمانه بودن تحت کنترل نظامی شوروی قرار داشت و کسی اجازه ورود به این جزیره رو نداشت. این محقق جوان به خونه برگشت، ولی چند روز بعد مشخص شد که آبله گرفته. اما نکته عجیب این بود که اون قبلا در برابر آبله واکسینه شده بود. با اینکه حالش خوب شد، اما شیوع این بیماری در شهرش باعث ابتلای 9 نفر دیگه شد که 3 نفرشون مردن. یکی از اون 3 نفر هم برادر کوچیکترش بود. 1 سال بعد جسد 2 ماهیگیری که گم شده بودن تو قایقشون در همون حوالی پیدا شد. عقیده متخصصین این بود که اونها از طاعون مرده بودن. چندی نگذشت که تعداد زیادی ماهی مرده به تور محلی ها افتاد، اما هیچ کس نمیدونست که دلیلش چی بود. چند سال بعد در ماه مه 1988 50,000 رأس بز کوهی که در علفزارهای اون منطقه در حال چرا بودن خیلی ناگهانی و ظرف تنها 1 ساعت مردن. همه اینها راز و رمزهای این منطقه رو بیشتر و سوالات زیادی رو برای متخصصین ایجاد کرده بود. اما سوال اصلی این بود که اصلاً این جزیره کجاست؟ چرا هیچ کسی از وجودش خبر نداره؟ چرا کسی نمیتونه واردش بشه؟ و شاید حتی بهتر باشه بگیم که چه آزمایش‌هایی توسط شوروی توی این جزیره به طور محرمانه‌ای در حال انجام بود که حتی تا همین امروز هم هیچ کس حاضر نیست پاش رو توی این جزیره پر از سوال بذاره. جزیره وزروژدنیا در مرز بین قزاقستان و ازبکستان قرار داره. مکانی که زمانی پایگاه نظامی و آزمایشگاهی پررونقی بود، اما امروزه تصاویر ترک خورده مارکس و لنین، کشتی‌های ماهیگیری متروکه و ساختمان‌های رها شده همگی نشون از بقایای بجامونده از اتفاقاتی هستند که در این جزیره رخ داده. در گذشته وقتی که دریاچه آرال 4مین دریاچه بزرگ دنیا و سرشار از ماهی بود، وزروژدنیا محل زندگی ماهیگیرانی بود که روستاهای خودشون رو بین این تالاب‌های فیروزه‌ای بنا کرده بودند. اما سالها استفاده بی‌رویه از آب رودخونه‌ای که به این دریاچه سرازیر می‌شدند برای تولید پنبه بیشتر در حکومت شوروی باعث شد تا از سطح آب اونها شدیداً کم بشه و شن و بیابون‌های وسیع جای دریاچه رو بگیره. ماجرای جزیره وزروژدنیا تو سال 1954 شروع شد، زمانی که اتحاد جماهیر شوروی یک مرکز تحقیقاتی و تولید تسلیحات بیولوژیکی در اونجا ساخت. انزوای جزیره اون رو به مکانی ایدئال برای پنهان کردن چنین تأسیسات مخفی از دید سرویس‌های اطلاعاتی غربی مثل CIA تبدیل کرده بود. این تأسیسات که در محافل رسمی شوروی با اسم آرالسک 7 شناخته میشد، مرکزی برای توسعه و تولید تسلیحات بیولوژیکی جدید و مرگبار از جمله سیاه‌زخم، آبله و حتی طاعون بود. اگرچه کشورهایی مثل ایالات متحده از وجود جزیره وزروژدنیا آگاه بودند، اما اتفاقات و آزمایش‌هایی که توش انجام میشد برای سالها به خوبی مخفی مونده بود. عکس‌های هوایی سازمان جاسوسی امریکا در سال 1962 نشون میداد که برخلاف جزایر دیگه که اسکله و انبار ماهی داشتن، این جزیره پادگان هم داشت. ولی این همه ماجرا نبود و ساختمان‌های تحقیقاتی، لونه حیوانات و محلی سرباز برای انجام آزمایش‌ها هم دیده میشد. این جزیره به یک پایگاه نظامی خطرناک تبدیل شده بود، محلی برای آزمایش سلاح‌های بیولوژیک. این پروژه کاملا محرمانه بود و حتی روی نقشه‌های موجود شوروی هم دیده نمی‌شد. اما کسانی که از وجودش خبر داشتن با اسم آرالسک 7 به اون اشاره می‌کردند. این جزیره تا حدی دور افتاده بود که تا قرن 19 کشف نشده باقی موند. به همین خاطر هم محل مناسبی برای مخفی شدن از دست سرویس‌های جاسوسی غربی بود. این مشخصات باعث شد تا بزرگترین محموله میکروب سیاه‌زخم در تاریخ بشر رو در این محل دفن کنند. محموله‌ای که معلوم نیست از کجا اومده، ولی احتمال میره که در کارخونه در یکی از شهرهای نزدیک و اطراف تولید شده باشه. آرالسک 7 بخشی از برنامه تولید سلاح‌های بیولوژیک عظیمی بود که شامل 52 مرکز تولیدی در سرتاسر شوروی میشد و بیش از 50,000 کارمند داشت.
حیوانات بزرگ مثل اسب‌ها، الاغ‌ها و گوسفندان و حیوانات کوچکتری مثل موش‌ها، خوچه‌های هندی و همسترها به عنوان موجودات آزمایشی استفاده می‌شدند. حتی صدها بابون که به انسان‌ها نزدیکتر هستند، برای آزمایش به این جزیره منتقل شدند. تو سال 1988، یعنی 9 سال بعد از اینکه در یکی از آزمایشگاه‌های شوروی سیاه زخم نشت پیدا کرد و منجر به مرگ حداقل 105 نفر از پرسنل شد، رهبران شوروی بالاخره تصمیم گرفتند تا ذخایر این میکروب رو نابود کنند. میکروب‌های سیاه زخم رو در خمره‌های بزرگی ریختن و با وایتکس قاطی کردند و بعد از انتقال به شهر بندری آرالسک با قایق به وزروژدنیا بردند. چیزی حدود 100 تا 200 تن محلول سیاه زخم داخل چاه ریخته شد و از خاطره ها پاک شد. اما نکته اینجاست باکتری سیاه زخم بیشتر مواقع در قالب حال میتونه به زندگی خودش ادامه بده. تقریبا هر بلایی سرش بیارید باز هم زنده میمونن. از مواد ضد عفونی کننده بسیار سمی گرفته تا پخته شدن به مدت 2 ساعت در دمای 180 درجه. بنابراین این هایها وقتی در زمین دفن بشن میتونن صدها سال به بقای خودشون ادامه بدن. با فروپاشی اتحاد جماهیر شوروی در اوایل دهه 1990 بودجه‌های عظیم دفاعی که از چنین عملیات‌های مخفیانه‌ای پشتیبانی می‌کردند قطع شد. در نتیجه هزاران کارگر این تأسیسات بیکار شدند و این مکان‌ها از جمله جزیره وزروژدنیا رها شدند. اونچه به جامون ساختمون‌های فرسوده، کشتی‌های زنگ زده، موشک‌های جنگی و به طور نگران کننده‌ای انبارهای خطرناک مواد سمی و بیماریزا بود. سالها بعد از فروپاشی شوروی و در پی حملات توکیو و برملا شدن برنامه تولید سلاح‌های بیولوژیک عراق، نگرانی‌ها از احتمال دسترسی گروه‌ها و کشورها به باکتری‌های بیماریزا و استفاده تسلیحاتی از اونها شدت گرفت. برای همین دولت ایالات متحده چند تیم متخصص رو برای گرفتن نمونه‌های آزمایش به وزروژدنیا فرستاد. اونها در برخی از نمونه‌های خاک منطقه های زنده سیاه زخم پیدا کردند. پس عملیات پاکسازی خیلی سریع شروع شد. برای این کار خندقی عمیق کنار چاه‌ها کنده شد. سطح داخلی اون با پلاستیک پوشونده شد و پودر وایتکسی قوی در اون ریخته شد. تنها کاری که بعد از اون باید انجام میشد انتقال چند تن خاک آلوده به این خندق بود. این کار در دمای 50 درجه و با لباس‌های ایمنی انجام شد. این پروژه در کل 4 ماه طول کشید و صدها کارگر محلی برای انجامش استخدام شدند. پروژه موفقیت آمیز بود. پودر وایتکس بالاخره بعد از 6 روز کارش رو کرد و هاگ‌ها نابود شدند. اما قائل به این راحتی‌ها قرار نیست ختم به خیر بشه. نیم قرن آزمایش در فضای باز باعث شده تمام جزیره آلوده بشه. لس بیلی متخصص سیاه زخم در دانشگاه کاردیف میگه بذارید خیالتون رو راحت کنم. اونجا قطعاً هنوز هم میشه سیاه زخم پیدا کرد. اگرچه بخش عمده‌ای از انبارهای سیاه زخم جزیره خنثی شد، اما نگرانی‌ها همچنان ادامه داره. سالها آزمایش‌های میدانی در فضای آزاد توسط شوروی سیاه زخم رو در سر تا سر جزیره پخش کرده که اندازه‌گیری، جمع‌آوری یا خنثی‌سازی کامل اونها کار بسیار سخت و غیر ممکنیه. علاوه بر این، گودال‌های دفنی که حاوی لاشه‌های حیوانات آلوده به عوامل بیماریزای تسلیحاتی هستند، هرگز به درستی درمانی و مهرموم نشدند و همواره به عنوان یک تهدید میشه در نظر گرفته شد. حالا مشخصه که قایق اون محقق جوان در واقع از داخل توده‌ای از آبله تسلیحاتی که کمی قبل از اون در جزیره منفجر شده بود عبور کرده بود. که البته این حادثه توسط رهبران وقت شوروی مخفی نگه داشته شد. خوشبختانه وزروژدنیا به این راحتی قابل دسترس نیست، ولی باید امیدوار بود که باکتری‌های بیماریزای مدفون در این جزیره حالاها به فکر حیات مجدد نباشند.